سلام. در ویدیوی امروز روش کنترل تاج آستین رو بهتون آموزش میدم. بعد از رسم الگوی بالاتنه و رسم آستین، تاج آستین باید حتما کنترل بشه تا میزان خرد کلگی آستین متناسب با جنس پارچه و مدل لباس بشه و تاج آستین در اصل سوار بر بالاتنه بشه و فرم زیبایی توی لباسمون داشته باشه. برای شروع کار باید اول الگوی آستین رو رسم بکنیم. من در آموزش‌های قبلی روش رسم الگوی بالاتنه پنسدار و بدون پنس و همینطور آستین‌های مربوط به اونها رو بهتون آموزش دادم و لینک اونها رو در توضیحات زیر ویدیو و همچنین در قسمت بالای ویدیو براتون میذارم تا اگر تمایل داشتید اونها رو تماشا کنید. بعد از رسم آستین حالا باید بیایم و اون رو کنترل بکنیم. برای کنترل آستین باید بیایم اول مجموع گشادی حلقه جلو و پشت رو در الگوی بالاتنمون به دست بیاریم. توی رسم الگوی بالاتنه کامل این موضوع رو براتون توضیح دادم که چطوری مجموع گشادی دور حلقه جلو و پشت رو اندازه میگیریم. یه بار دیگه اینجا به طور اجمالی براتون توضیح میدم. برای به دست آوردن مجموع گشادی دور حلقه باید بیایم و دور تا دور گشادی حلقه جلو رو با متر ایستاده اندازه گیری کنیم. به این صورت متر رو به صورت ایستاده قرار بدیم. دور تا دور حلقه جلومون رو اندازه گیری کنیم. همینطور برای حلقه پشت هم باز باید بیایم با متر ایستاده متر رو به این صورت قرار بدیم. دور تا دور حلقه رو اندازه گیری بکنیم. فقط توی حلقه پشت باید این میزان پنسی که اینجا هستش رو ازش کم بکنیم. بعد گشادی حلقه جلو رو به علاوه گشادی حلقه پشت بکنیم. مجموع گشادی حلقه جلو و پشتمون به دست میادش. هر اندازه‌ای که شد این رو یادداشت میکنیم. بعد بیایم و دور تا دور تاج آستینمون رو که رسم کردیم رو هم اندازه گیری کنیم. یعنی کاملا با متر ایستاده باید بیایم و دور تا دور کلگی و تاج آستینمون رو کامل اندازه گیری کنیم. به این صورت متر رو میذارم و دور تا دور آستینم رو به این صورت با متر ایستاده اندازه گیری میکنم. این رو هم باز یادداشت میکنم. بعد از اینکه این اندازه ها رو گرفتیم باید اندازه دور تا دور تاج آستینمون رو با مجموع گشادی دور حلقمون مقایسه کنیم. در اصل همیشه باید یادمون باشه که آستین ما میخوایم که سوار بر بالاتنه لباسمون باشه. برای اینکه آستین سوار بر بالاتنه لباس باشه و آستین خوش فرم توی تن شخص بایسته، همیشه باید مقدار تاج آستین ما از مقدار گشادی در اصل مجموع گشادی دور حلقمون بیشتر باشه. حالا این اختلاف باید چقدر باشه؟ همیشه باید حدوداً بین 3 الی 4 سانتی متر تاج آستین ما از مجموع گشادی دور حلقه ما باید بیشتر باشه. این یه عدد کلی هستش. این عدد یعنی این اختلافی که بین تاج آستین و مجموع گشادی دور حلقه ما هستش در اصل همون خردی هستش که وقتی که ما لباس رو در اصل آستین رو داریم میدوزیم و چینکش میکنیم قسمت بالای آستین رو، خردی هست که در قسمت بالای آستین ما ایجاد میشه و باعث میشه که در اصل این آستین روی تنه لباس ما به خوبی ایستایی داشته باشه و در اصل لباس ما توی تن قشنگ بایسته و خوش فرم باشه. همونطور که گفتم این 3 تا 4 سانت یه اندازه تقریبی و یه اندازه کلی هستش و بسته به مدل لباس و همینطور جنس لباس ما تغییر میکنه. مثلا اگر که پارچه ما ظریف باشه معمولا این اندازه بین 1 تا 3 سانت میتونه متغیر باشه. در پارچه‌های خیلی ظریف مثل حریرها و تورهایی که خب خیلی مثل این پارچه نازک هستش و خیلی پارچه ظریف هستش، معمولا این اندازه باید حدود 1 سانتی متر باشه. اما در پارچه‌های نخی مثلا مثل این پارچه که یه پارچه نخی هستش، این اندازه میتونه مثلا تا حدوداً 2 تا 3 سانت هم باشه و این 2 تا 3 سانت رو ما به صورت خرد به کلگی آستینمون بدیم. در پارچه هایی که یکم ضخیم‌تر هستش مثل انواع کرپ ها، این در اصل اندازه و این مقدار اختلاف میتونه تا 4 سانت هم باشه و مثلا ما برای کرپ ها میتونیم تا 4 سانتی متر خرد به کلگی آستینمون بدیم و میزان مناسبی هستش و میتونه یه آستین خوب با یه ایستایی خوب رو به ما بده. اما در پارچه های ضخیم‌تر مثل انواع فوترها و پارچه های پشمی که برای کت‌ها و پالتوها مناسب هستند، معمولا این اندازه میتونه تا 6 سانت هم متغیر باشه و بسته به اون جنس پارچه، هر چه ضخامت پارچمون بیشتر باشه، این میزان خرد و این اختلاف به کلگی آستین باید بیشتر داده بشه و خرد تاج آستین ما باید بیشتر بشه. مثلا برای این مدل پارچه ها که در اصل پارچه های ضخیم تری هستش، معمولا تا 6 سانتی متر ما میتونیم به کلگی آستینمون خرد بدیم.
حالا بعد از اندازه گیری، اگر اندازه خرد کلگی آستین شما هول و هوش این اندازه‌ای که گفتم بود، یعنی آستین شما صحیح رسم شده و نیازی به کار اضافی در آستین نیستش. اما اگر این اندازه کمتر یا بیشتر باشه، باید تغییراتی رو توی آستین ما در اصل ایجاد بکنیم تا به این توازن در کلگی آستین و حلقه آستین برسیم. در حالت اول فرضم این هستش که قراره یک کت با پارچه کرپ بدوزم و در پارچه کرپ هم که خیلی هم پارچه ضخیمی نیستش، میخوام حدود 3 سانتی متر کلگی آستین من خرد بخوره. اما بعد از اینکه آستینم رو رسم کردم، دیدم که کلگی تاج آستین من بیشتر از مجموع گشادی دور حلقه آستینم شده. کلگی تاج آستین من بعد از اندازه‌گیری 53 شد، در حالی که مجموع گشادی حلقه جلو و پشت من 48 سانتی متر شدش. وقتی که من بیام اختلاف این دوتا اندازه رو به دست بیارم که 5 سانتی متر میشه، وقتی که اختلاف این دو اندازه رو به دست آوردم، میبینم که اختلاف تاج آستین من و مجموع گشادی دور حلقم به جای اینکه 3 سانتی متر باشه 5 سانتی متر هستش. یعنی من به اندازه 2 سانتی متر اضافه دارم در قسمت کلگی آستینم. این به این معنی هستش که اگر من آستینم رو در این قسمت چینکش بکنم، خیلی کلگی آستین من چین زیادی میخوره و باعث میشه که وقتی که به تنه لباسم وصل میکنم فرم قشنگی نداشته باشه. پس من باید این 2 سانتی متری که اضافه تر از حد نرمالش روی کلگی آستین دارم رو از در اصل این قسمت کلگی آستینم حذف بکنم. یعنی باید تاج آستینم رو کوچیک‌تر بکنم. برای این کار میام خط بازوم رو نصف میکنم، یه خط به پایین و بالای الگوم عمود میکنم و بعد میام از کلگی یا تاج آستینم تا خط بازو رو برش میدم. بعد میام از این قسمت روی خط بازو تا 1 میل مونده به درزهای آستینم قیچی میکنم. بعد میام و روی یک کاغذ دیگه خط وسط آستینم یا خط راستای آستینم رو رسم میکنم. حالا میام و دو طرف این خطی که رسم کردم به اندازه نصف اون میزانی که قرار بودش از کلگی آستین من کم بشه اضافه میکنم دو طرف این خط. توی الگوی آستین من ما 2 سانت اضافه تر داشتیم، پس نصف اون میشه 1 سانت. به هر طرف این خط علامت میزنم و این خط رو به صورت موازی تا پایین کارم ادامه میدم. حالا میام و آستینم رو روی این خطوط تنظیم میکنم. یعنی این خط راستای آستینم رو کامل روی خط راستای در اصل این کاغذ جدیدم که خط مشکی رنگ هستش مماس میکنم. ببینید این خط مشکی رنگ کاملا مماس شده با این خط راستای آستین من. بعد میام و آستینم رو فیکس میکنم. حالا من میخواستم از کلگی آستینم 2 تا 1 سانت کم کنم، یعنی 2 سانتی متر کم کنم. پس میام این قسمت کلگی آستینم رو حرکت میدم به این صورت. ببینید این الان آستین من به این صورت بوده. این 1 سانت رو از این پنل به این صورت کم میکنم، با اینجا مماس میکنم و فیکسش میکنم و دوباره این طرف الگوم رو هم، این پنل رو هم به این صورت حرکت میدم و روی این یکی خط قرار میدم و فیکس میکنم. با این کار دقیقاً به اندازه 2 سانتی متر از کلگی آستین من کم شدش. حالا کاری که باید بکنم این هستش که باید بیام خط راستای الگوم رو اصلاح بکنم. خط راستا رو تا بالا ادامه میدم و همینطور میام کلگی آستینم رو هم آرایش میکنم. بعد از اینکه این کارو کردیم باید قد آستین رو هم بیایم و دوباره چک بکنیم و به اندازه قد آستین از کلگی آستین روی این خط راستای آستین پایین بیایم و هر مقداری که بود علامت بزنیم
و دوباره بیایم و قسمت قد آستینمون رو اصلاح بکنیم. همونطور که دیدید تاج آستین من بدون اینکه دور بازوم دستکاری بشه و از اندازه اون کم یا زیاد بشه، تاج آستین من به اندازه 2 سانتی متر کمتر شدش و همینطور قد آستینم رو اصلاح کردم و الگوی آستین من با اندازه 3 سانتی متر خورد توی کلگی آستین آماده شدش. در حالت دوم فرض میکنم که میخوام یه پالتو با پارچه فوتر ضخیم بدوزم و در نظر دارم با توجه به ضخامت پارچم حدود 6 سانتی متر به کلگی آستینم خورد بدم. اما بعد از اینکه آستینم رو رسم کردم و تاج آستینم رو اندازه گیری کردم، دیدم که تاج آستین من 52 سانتی متر شده و مجموع گشادی حلقه جلو و پشت من هم 48 سانتی متر شده. اختلاف این دو اندازه رو که به دست آوردم 4 سانتی متر شدش. اما من گفتم که چون پارچم فوتر هستش و ضخیم هست، میخوام که 6 سانتی متر در اصل به قسمت کلگی آستینم خورد بدم، اما اینجا برای من روی الگوم 4 سانتی متر این اختلاف در اومده. پس من باید به قسمت کلگی آستینم یا تاج آستینم 2 سانتی متر این دفعه اضافه بکنم تا به اون 6 سانتی متری که مد نظرم هستش برسم. حالا پس برای اینکه من بخوام به این 6 سانتی متری که مد نظرم هستش برسم، این بار باید بیام و برعکس کارهایی که توی سری قبل انجام دادم رو انجام بدم. اول میام و یه خط در امتداد کاغذم رسم میکنم که در اصل خط راستای آستین من هستش. بعد میام و خط بازوم رو نصف میکنم و از اون به سمت بالا و پایین الگوم یه خط راستا عمود میکنم. حالا کاری که باید بکنم این هستش که بیام این خط رو از کلگی آستین تا قسمت خط بازوم قیچی بکنم. بعد دوباره از این نقطه این خط بازو رو به دو طرف الگوم تا 1 میل مونده به درز آستین قیچی میکنم. در اینجا مجموع گشادی دور حلقه آستین من 48 شده، دور تا دور تاج آستینم 52 شده. 48 رو از 52 کم کردم، 4 سانتی متر تاج آستین من از مجموع گشادی دور حلقه من بیشتر هستش. اما من میخوام که در اصل تاج آستین من 6 سانت بزرگتر از مجموع گشادی دور حلقم باشه. پس عددی که من اینجا نیاز دارم 2 سانتی متر هستش، یعنی من 2 سانتی متر احتیاج دارم که به دور تا دور تاج آستینم اضافه بکنم تا این اختلاف بین این دو تا اندازه به 6 سانت برسه. الان باید به دو طرف این خط مشکی رنگم که خط راستای آستینم هستش به اندازه نصف میزانی که قرار بودش که من به تاج آستینم اضافه کنم در اصل به دو طرف این خط علامت بزنم. من قرار بودش که 2 سانتی متر به تاج آستینم اضافه کنم، پس به هر طرف این خط 1 سانتی متر علامت میزنم و این دوتا علامت رو تا پایین الگوم به صورت موازی با خط مشکی رنگم ادامه میدم. بعد میام و خط راستای آستینم رو با این خط مشکی رنگ مماس میکنم به این صورت. حالا میام توی این مرحله باید این پنل های الگوم رو حرکت بدم و پنل سمت راست رو روی خط قرمز رنگ سمت راست قرار بدم، پنل سمت چپم رو هم روی خط قرمز رنگ سمت چپ قرار بدم تا با این کار به اندازه 2 سانتی متر به تاج آستین من اضافه بشه. ببینید به این صورت این رو حرکت میدم، روی 1 سانت سمت راست قرار میدم و این پنل رو هم باز حرکت میدم و روی 1 سانت سمت چپ قرار میدم. بعد میام و کلگی آستینم رو به این صورت در اصل آرایش میکنم و توی مرحله بعد بیام و قد آستینم رو کنترل بکنم. قد آستینم رو از قسمت کلگی آستین روی خط وسط آستینم اندازه میزنم و روی الگوم مشخص میکنم و خط جدید آستینم رو رسم میکنم.
همونطور که میبینید با این روش به تاج آستین من به اندازه 2 سانتی متر اضافه شد بدون اینکه دور بازوی من تغییری بکنه. قد آستینم رو هم چک کردم و الان آستینم با 6 سانت خورد که در قسمت کلگی آستین در نظر گرفتم آماده هستش که برش بخوره و به تنه لباسم وصل بشه. خب دوستان، آموزش ما در این مرحله به پایان رسید. امیدوارم از این آموزش نهایت استفاده کرده باشین. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودین ازتون سپاسگزارم.